خب بحث دیگه باز در ارتباط با والدگری و فرزند پروری اینه که واقعا انتظار والدین رو بایستی من درمانگر بدونم چیه. خیلی وقتا از والدین میپرسیم چه انتظار خودشون هم نمیدونن در واقع چه رفتاری رو نوجوان بکنه طبیعیه، واقع گرایانه هستش یا چه رفتاری غیر عادی هستش. و این کارهایی که نوجوان میکنه چون والد دقیقا نمیدونه چی طبیعیه چی غیر عادی هستش، یه سطح استرس بالایی رو در والد ایجاد میکنه، والد رو نگران میکنه. وقتی من ندونم انتظارم از خودم چیه، انتظارم از نوجوانم چیه، چه کارهایی داره میکنه الان، آیا این کارها طبیعیه یا غیر طبیعیه، باعث میشه استرس من بالا بره. وقتی استرس بالا میره، کاری که میکنم اینه که میخوام شرایط رو کنترل بکنم. برای کنترل شرایط اون وقت ممکنه که دست به رفتارهایی بزنم که رابطه رو بین والد و نوجوان بدتر کنه. مثلا بعضی والدین میان سختگیری های بیش از اندازه میذارن، تنبیه های شدید ممکنه بکنن، زور بگن به نوجوان و از این طریق بخوان نوجوان خودشون رو کنترل بکنن. این زورگویی و این روش تنبیه سخت میاد اون قسمتی که گفتیم خودمختاری، استقلال، هویت، فردیت یافتن، همه اینا رو زیر سوال میبره. و وقتی شما کسی رو در واقع زیر منگنه میذارید و دارید تحت فشار قرار میدید، دیگه نباید انتظار داشته باشیم که اون هم بله و چشم به ما بگه. خب اون هم در واقع واکنش‌هایی نشون میده که ممکنه که متناسب با انتظارات ما نباشه و در واقع وارد یک سیکل معیوب میشیم، به این صورت که اون با ما لجبازی میکنه و ما باهاش لج میکنیم و ما میخوایم در واقع کنترل بیشتر بکنیم و این پروسه لج و لجبازی بدتر و بدتر میشه. یه وقتی هستش که والدین باز نگرانی هایی که در مورد نوجوانان دارن در این دوره اینه که خیلی دوست دارن نوجوانانشون اطلاعات خصوصی خودشونو بهشون بدن. چرا؟ به خاطر اینکه قبلا که کودک بودش اطلاعاتو میداد، خیلی راحت میومد حرف میزد، دوستاش چی گفتن، تو مدرسه چه اتفاق افتاد، نمیدونم تو جمع خانوادگی که بودن چه کارایی کردن، چه حرفایی زدن. یعنی خیلی راحت کودک با ما حرف میزد. ولی حالا این بحث خصوصی بودن یک سری مسائل در نوجوانی متفاوت شده. چرا که نوجوان دوست ندارد همه مسائل خصوصی خودش رو به ما بگه، یه سری چیزها رو برای خودش نگه میداره. این اون قسمت هویت شخصیشه، این اون قسمت فردیت یافتنشه. این که ما ازش بخوایم که راجع به همه مسائل خصوصی با ما صحبت بکنه، خب قاعدتا محکوم به شکست خواهیم بود، احساس بدی به نوجوان میدیم. ولی قاعدتا اینه که اگر والدین یاد بگیرن که گفتمان مناسبی با نوجوان خودشون داشته باشن و به صورت خنثی صحبت بکنن، خود نوجوان ممکنه راجع به خیلی از مسائل خصوصی خودش با والدین صحبت بکنن. مهمترین عاملی که در واقع به طور مشترک بین نوجوانان موفق دیده شده رابطه مثبتشون با والدینشون. یعنی اومدن دیدن که افراد، نوجوانانی که موفق تر هستن رابطه بهتری با والدین خودشون دارن. رابطه خوب میتونه کمک کننده باشه در سیر رشدی کودکان و نوجوانان ما. البته خب یه سری چالش اخلاقی اتفاق میفته باز در دوره نوجوانی. ببینید بحث اخلاق خیلی وارد جزئیاتش نمیشیم. یه اخلاق پیش قراردادی داریم که قبل از 10 سالگی اگه تنبیه میشه کودک فکر میکنه این کار غیر اخلاقی، اگه پاداش میگیره به دنبال کاری فکر میکنه کار اخلاقی هستش. وقتی بزرگتر میشه بین 10 تا 13 سالگی عمدتاً میخواد مورد پذیرش جامعه قرار بگیره، از نگاه جامعه آدم خوبه باشه، بنابراین کارهایی میکنه که دیگران بگن خوبه بده. بنابراین اخلاق رو به این صورت میبینه و از نوجوانی به بعد 13 سالگی دیگه اخلاق‌ها درونی میشود در واقع. یعنی من کاری رو انجام میدهم از نظر اخلاق درست باشه که وجدان من راحت باشد و بنابراین ممکنه که اینجا اون بحث اخلاقی که من دارم مورد قبول دیگران واقع بشود یا نشود که خودش باعث چالش‌هایی بشه. یه بحث معنوی داریم، مثلا معنویات هستش. باز ممکنه خانواده در رشد معنویات با نوجوان خودشون چالش داشته باشن. معمولا نوجوان در دوره نوجوانی سعی میکنه که تلاش کنه بفهمه معناش از زندگیش چیه، از کجا اومده، به کجا میره، هدفش چی بوده. شرکت در مناسک مذهبی ممکنه به این شکل‌گیری معنویات کمک بکنه، اما در نهایت جستجوی معنا برای زندگی از طریق تجربیات روزمره
هستش که باعث میشه نوجوان اون معنویتی که میخواد رو بهش برسه. باز اینجا هم ممکنه والدین چالش‌های زیادی با نوجوان خودشون داشته باشن، از نظر باوری، از نظر مذهبی، و خب اینو باید آموزش ببینن، بدونن که در واقع رشد معنویات در نوجوان چطور هستش که چطور با این مسئله بهتر بتونن کنار بیان با هم دیگه. خب امیدوارم خسته نشده باشید. ما تا اینجا در واقع صحبت کردیم که در فرزند پروری درمانگر باید یک سری خصوصیاتی داشته باشه. درمانگر باید جامع ببینه شرایط رو و گام اول این هستش که نوجوانی رو هم خودش خوب بشناسه، هم بتونه دوره نوجوانی رو در واقع به والدین آموزش بده که چی هست. گفتیم هر چقدر دانش بیشتر باشد، نحوه برخورد با مشکلاتی که پیش میاد قاعدتاً بیشتر خواهد بود. خب ببینیم حالا چه اتفاقی میفته. یهو میبینیم کودک ما وارد دوره نوجوانی شده. یعنی کودکی داشتیم که باهاش بازی میکردیم، با هم حرف میزدیم، با هم بیرون میرفتیم، لذت میبردیم از کنار هم بودن و او هم خیلی راحت میومد با ما صحبت میکرد، خیلی دوست داشت با ما باشه، در کنار ما باشه، با ما حرف بزنه. انقدر به ما نزدیک میشد که ما فاصله میگرفتیم ازش، یه وقت حوصله نداشتیم نزدیکش بشیم. یه دفعه میبینیم کودک ما تبدیل به یک آدمی شده که در واقع متفاوت است، انگار اصلا شخصیتش عوض شده، فردی شده که دیگه خیلی دوست نداره با ما حرف بزنه، فاصله رو از ما حفظ میکنه، بیشتر در خلوت خودش هستش، با آدمای دیگه دوست داره ارتباط برقرار کنه. براش فردیت، استقلال، خودمختاری مهم هستش. چیزای دیگه براش اهمیت پیدا میکنه که شاید از نظر ما خیلی مهم نباشد. این در واقع ما با یک فردی مواجه هستیم که تغییرات زیادی کرده و این اتفاقی که میفته باعث ترس در ما میشه. آیا واقعا ما میدونستیم همچین اتفاقی در دوران نوجوانی میفته؟ آیا خودمون رو برای همچین اتفاقی اصلا آماده کردیم؟ آیا هیچ کاری تا به حال کردیم برای این مسئله؟ این سوالاتی هستش که بایستی از والدین بپرسیم ببینیم چقدر مسئله آمادگی داشتن. خب عمدتاً میبینیم که والدین خیلی شاید آمادگی این شرایط نداشته باشن. ببینید واقعیتش اینه که اصلا ما انسان‌ها برای گذر از هر دوره به دوره دیگری لازم هستش اون دوره رو پیشا پیش راجع بهش فکر کنیم چه اتفاقاتی داره میفته. مثال ما میخوایم از یه شهری وارد یه شهر دیگه بشیم. تا حالا شده همینجوری یهویی بریم وارد اون شهر، هیچ اطلاعاتی نداشته باشیم، مسیرهاشو ندونیم چه جوریه؟ آیا اونجا جا برای خوابیدن داریم؟ آیا اتاقی هست؟ آیا هتلی هست؟ خودمون آماده میکنیم، یه سری وسایل رو برمیداریم، یا نه همینجوری پا میشیم صبح و سوار ماشین میشیم و میریم به شهر دیگه؟ معمولا اینجوری هستش که ما فکر میکنیم و ببینیم که چه کار میتونیم اونجا انجام بدیم، چه چیزای اونجا در انتظار ما هستش، برای اینکه بتونیم راحت‌تر اونجا رو در واقع بتونیم راحت‌تر رو در اونجا ساکن بشیم و در واقع لذت بیشتری ببریم از این مسافرت. در مورد دوره‌های گذاری که در زندگی ما اتفاق میفته، خیلی وقتا ما بدون فکر وارد این حوزه‌ها میشیم. مثلا در مورد ازدواج اصلا فکر نمی کنیم که ما نقشمون به عنوان یک پسر، دختر و فرزند پسر، فرزند دختر یهویی تبدیل میشه به نقش همسر. یا وقتی ازدواج میکنیم نقشمون تبدیل میشه به پدر، مادر. یا وقتی کودکمون وارد سن 6 تا 12 سالگی میشه، نقش ما به عنوان کودک در واقع دوران دبستانی رو باید در واقع نقش رو داشته باشیم. یا در مورد نوجوان نقش والد نوجوان رو باید داشته باشیم. خب در هر دوره نقش ها فرق میکنه. ما نمیتونم یک نقش رو برای تمام دوران زندگی خودم داشته باشم. در موقعیت های مختلف نقش من به عنوان والد عوض میشه و اگه برای این دوره آماده نباشم، که عمدتاً هم میبینیم آماده نیستیم برای این دوره ها، باعث یک ترس در ما میشه، یک نگرانی، ناامیدی، احساس شکست، احساس عصبانیت و درماندگی در ما میشه. ما به عنوان درمانگر گام اولمون اینجا اینه که این ترس رو در والد از بین ببریم، این ترس رو ازش بگیریم. تا زمانی که ترس داشته باشه والد، پاسخهاش هیجانی میشه، همانند پاسخی که نوجوان ممکنه در موقعیت‌های پرفشار داشته باشه، والد هم ممکنه در موقعیت پرفشار واکنش‌های هیجانی نشون بده. به والدین توضیح میدیم، راجع به دوره‌های گذار برای باش صحبت میکنیم
و توضیح میدیم همین چیزایی که گفتیم که نوجوانی چی هست، یک پروسه هست، یک روند هستش و ما ناگزیر هستیم که تغییر کنیم. نوجوان ناگزیر هست تغییر کنه از کودکی. برای اینکه وارد بزرگسال بشه نوجوان هیچ چاره ای ندارد جز اینکه این تغییرات رو تحمل بکنه و در واقع به سمت بزرگسالی حرکت بکنه. یادون باشه تغییر بدون اشتباه نیست. مگه میشه ما تغییر بدون اشتباه داشته باشیم؟ مهم اینه که از اشتباهات بیاموزیم که تکرار نشود. مهم اینه که جلو اشتباهات بزرگ رو بگیریم. حتی اگر اشتباه بزرگ هم اتفاق میفته به معنای این نیست که حتما فاجعه اتفاق افتاده. بایستی یاد بگیره والد چطور با اینها مواجه بشه. در واقع به جای اینکه والد رو بترسونیم باید والد رو آماده کنیم، مجهزش کنیم به یک سری امکانات و تجهیزات که چطور با نوجوان خودش برخورد بکنه. خیلی وقتا ما اون دوره هایی که داریم طی میکنیم همش نگرانی اون دوره رو داریم. بچه‌مون کوچیکه همش نگرانیم که سلامت بزرگ بشه. نوجوانه فقط میخوایم این دوره آسیب نبینه. توصیه میشه که در کنار این نگرانی سعی کنیم از این دوره ها لذت هم ببریم. یعنی درسته که نوجوانی چالش برانگیزه اما لذت بخش هم هست، میتونه برای والد لذت بخش باشه. خودمون رو از این لذت ها دریغ نکنیم. بر نخواهد گشت این دوران دیگر. هر دوره‌ای که ما طی می‌کنیم به این امید نباشیم که بعداً از این دوران لذت بریم، بعداً کیف می‌کنیم با بچه‌مون، بعداً باهاش لذت خواهیم. نه، وقتی شما این دوره رو طی می‌کنید عمدتاً دیگه تکرار نخواهد شد. کما اینکه دوره کودکی دیگه تکرار نمیشه. یا یه شب بیدار میشید می‌بینید که فرزند شما وارد نوجوانی شده و دیگه اون حالت‌های کودکی رو نداره. والدین باید بدونن که عمده نوجوانان به سمت بزرگسالی نرمال و مسئولیت پذیر پیش خواهند رفت. اینجوری نیست که اکثرشون دچار آسیب بشن. نه، اکثریت اتفاقا این دوره رو به خوبی طی میکنن و معمولا هم در دوره بزرگسالی روابط خوبی رو با بزرگسال خودشون طی میکنن. خب در مورد اینکه نوجوان داره مستقل میشه، خود به خود وقتی نوجوان تغییر میکنه ما هم خود به خود به دنبال اون تغییر میکنیم. خود به خود رابطه ما با اون تغییر میکنه. اگه این رابطه ما تغییر نکنه که اصلا استقلال در فرزند ما شکل نمیگیره. ما برای اینکه استقلال ایجاد کنیم ناگزیر هستیم که رابطمون رو برای با نوجوان تغییر بدیم. بنابراین نوجوانی زمانی هستش که ما به عنوان والد این زمان رو برای مذاکره در مورد مرزها و قوانین جدید تعیین بکنیم. قواعدی که در دوران کودکی داشتیم، قوانینی که داشتیم، دستورالعمل‌هایی داشتیم، محدودیت‌هایی که داشتیم مربوط به دوره کودکی بود. حالا در دوره نوجوانی شرایط عوض شده. خود مختاری داره شکل میگیره و ما مجبور هستیم که مرزها رو تغییر بدیم، قوانین رو تغییر بدیم. در عین تغییر دادن بایستی حواسمون به بحث امنیت نوجوان ما هم باشد. مثلا برای مستقل شدن نوجوان حریم خصوصی میخواد. خیلی از والدین حریم خصوصی رو رها میکنن، هر کاری دلش میخواد نوجوان داشته باشه. نه اون مدلی خوبه، نه اینکه کلا ببندیمش و هیچ حریم خصوصی بهش ندیم. توصیه میشه که حریم خصوصی آهسته و به تدریج به نوجوان داده بشه. در مورد اون احساس خود، اون فردیت و اون هویتی که گفتیم در نوجوان شکل میگیره، من والد باید اجازه بدهم این فردیت شکل بگیرد، این هویت شکل بگیرد، نه اینکه در واقع مانع از شکل گیری اون بشه. خب یادمون باشه که برای اینکه این فردیت شکل بگیره بایستی به کودکمون یک اعتمادی داشته باشیم، در واقع به نوجوانمون یک اعتماد و اطمینانی داشته باشیم و در این حال حواسمون به بحث ایمنی او هم باشه. یعنی اینجوری نباشه که ما ایمنی اون رو رها کنیم و فقط بخوایم بهش اعتماد کنیم. نه، به این دوتا گزینه در کنار و به موازات همدیگه جلو خواهند رفت. بایستی نوجوان بدونه در عین اینکه داره فردیت شکل میگیره کماکان خونه مکان امنش هست، کماکان والدین حامی و حمایتگری هستن، کماکان والدین هستن کنارش برای اینکه کمکش کنن. بنابراین خونه رو محل ناامنی برای فردیت یافتن فرد نمی کنیم، برعکس سعی میکنیم خونه‌ای باشد که امن باشد. یادون باشه که ما به عنوان یک بزرگسال مهم
در زندگی نوجوانمون هستیم. درسته ممکنه بین ما کشمکش های پیش بیاد، ولی کماکان ما فرد مهمی در زندگی نوجوانمون هستیم و بایستی از این فرصت استفاده کنیم برای اینکه بتونیم اطلاعات و دانش مناسب رو به نوجوان خودمون بدیم. اتفاقی که در نوجوانی میفته اینه که مدل ارتباطی نوجوان با ما شروع به تغییر کردن میکنه. کم کم اگه دقت کرده باشید میبینید نوجوان کم کم خیلی کمتر مایل هستن با ما صحبت بکنن، خیلی علاقه ندارن با ما حرف بزنن، کلا از دست ما فراری هستن و دوست دارن تنها باشن، با دوستان خودشون صحبت کنن. پاسخ به سوالات ما خیلی کوتاه است، نمیدانم، حالم خوبه، چیزی نیست. خیلی دوست ندارن بحث و باز بکنن. مسئله اینه که ما به عنوان والد باید فکر کنیم که چی میشه نوجوان داره این کارو میکنه. فوری اینو شخصی سازی نکنیم. فوری نگیم که حتما با من بده، منو دوست نداره، من آدم بدی هستم و من بلد نیستم چی کار بکنم. نه، یه قسمت کار برمیگرده به خود نوجوان و این پروسه فردیت یافتن، استقلال، خودمختاری. دوست داره تنهایی کاراشو انجام بده، دوست داره نشون بده که یک آدم بزرگساله، دوست داره بگه من توانمندی انجام کارها رو دارم و اینکه خیلی دوست نداره در معرض قضاوت قرار بگیره، خیلی دوست نداره در واقع مورد پرسجو توسط ما قرار بگیره. بنابراین ترجیح میده که یکم فاصله رو از ما حفظ بکنه. از طرفی هم در این حال نوجوان با این کار میخواد ما رو آزمایش کنه که آیا ما به عنوان والدین که همش میگیم دوستت داریم، شما فرزند من هستی، من دوستت دارم، عاشقت هستم، آیا وقتی با ما کم حرف میزنه، وقتی با ما ارتباط کمی برقرار میکنه، ما کماکان دوستش داریم یا نه؟ خب تمام بحث اینه که این دوره یادمون باشه این دوره گذار هستش و میگذره. یعنی حتی این ارتباط سبک و یخی که ممکنه نوجوان با ما داشته باشه، معمولا وقتی بزرگسال میشه کم کم برمیگرده به صورت یک ارتباط بزرگسالانه با ما برخورد کردن. مهم اینه که ما این دوران رو خراب نکنیم، نگاه ایشون رو نسبت به خودمون خراب نکنیم، قضاوت ایشون رو نسبت به خودمون خراب نکنیم. ما کماکان نشون بدیم که والدی هستیم که دوستش داریم، بهش عشق می‌ورزیم و ارتباطمون رو باهاش حفظ خواهیم کرد. باز برای اینکه والد مؤثری باشید لازم هستش که بدونید فرزندان شما، نوجوانان شما چه فشارهایی رو داره تحمل میکنن و بهشون کمک بکنید که این فشارها رو اونها هم آگاه بشن بهشون، در این اینکه شما بهشون آگاه میشید و کمک کنید که با اعتماد و مسئولیت پذیری در واقع این فشارها رو کنترل و مدیریت بکنید. یادمون باشه اگه ما به حرف بچه‌هامون خوب گوش بدیم، اونها قاعدتاً تا حدودی حرف ما رو درک خواهند کرد و آنها به حرف ما گوش خواهند داد. به جای اینکه بیایم از تکنیک‌های رعب و وحشت و تنبیه افراطی و دیکته کردن قوانین پادگانی استفاده بکنیم، بهتره بتونیم ارتباط خوبی با نوجوان خودمون برقرار کنیم. خب همونطوری که گفتیم در واقع درمانگر، کسی که داره فرزند پروری با والدین کار میکنه، بعد از اینکه آموزش راجع به دوره نوجوانی به والدین داد، گام بعدیش اینه که ترس رو از والدین بگیرد و برای اینکه والدین بتونن یک والد مؤثر برای نوجوانان خودشون بمونن، باید سعی بکنن که ارتباط خوبی با بچه هاشون داشته باشن، نگرانی افراطی از مستقل شدن و هویت شخصی و فردیت یافتن نوجوان خودشون نداشته باشن و سعی کنن فشارهایی که نوجوان با اون درگیر هستش رو به زبون بیارن، بحث کنن راجع بهش که حس خوبی به نوجوان بدن که قابل درک شدن هستن و در عین حال بتونن اون ارتباطی که نوجوان به منظور مستقل تر شدن داره با والدین به کار میگیره، اون ارتباط رو اصلاح کنن. همونطوری که گفتیم نوجوان ممکنه در این مرحله ارتباطاتش رو با والد کمتر بکنه. این والد هستش که در واقع توانمندی اینو باید داشته باشه که ارتباطش رو با نوجوان خودش حفظ بکنه و نگران این مسئله نباشد. به جای نگرانی گفتیم، به جای نگرانی ترس، دنبال راهکار باشیم و دنبال فرایندی که بتونیم در واقع روش تربیتی درست رو به کار ببریم.
خب یه نگاهی بکنیم به استراتژی هایی که برای والدگری مؤثر در دوره نوجوانی میتونیم ازشون استفاده بکنیم. ببینیم بحث والدگری بر اساس 2 اصل هستش. یکی این که نوجوان از من چه نیازهایی دارد، نیازهایی مثل جسمی، عاطفی، پوشاک، آموزش، سرپناه، نیازهای عاطفی، روانی و همه این نیازهای آموزشی داره که بهش آموزش بدیم که در برخورد با مسائل چجوری رفتار بکنه. این نیازهایی هستش که نوجوان در واقع از ما داره و ما به عنوان والد موظف هستیم که برآورده کنیم. در کنار برآورده کردن نیازها، ما به عنوان والد هم یک مطالبه گری داریم که نوجوان بایستی به اون مطالبه های ما پاسخ بده. در واقع برآیند این 2 مورد هستش که روش تربیتی ما رو مشخص میکنه. مسئله اول اینه که ما سعی کنیم نوجوانمون رو به شکل یک فرد ببینیم، نه یک مشکل. واقعیتش اینه که در جامعه ما باورهای کلیشه‌ای داریم راجع به چیزهای مختلف و در مورد نوجوانی هم باورهای کلیشه‌ای کم نیستن. این باورهای کلیشه‌ای خیلی وقتا میتونن نامطلوب باشن. مثالی از باورهای کلیشه‌ای: نوجوانی یعنی گستاخی، یعنی شروری. همه نوجوانا در این دوره شرور هستن، گستاخ میشن. نمونه دیگری از باور کلیشه‌ای: خیلی از نوجوانها مصرف مواد دارن و به همه نوجوانا مصرف مواد دارن. خیلی وقتا ممکنه من درمانگر بر اساس آمار وقتی با هم میشینیم صحبت میکنیم به عنوان درمانگر بدانیم که در واقع مصرف مواد در دوران نوجوانی اینقدر شایع هست. یه درصدی میگیم اینقدر درصد شایع است. اما این به معنای این نیستش که نوجوانها همه میتونن مواد استفاده کنن و باید مواد استفاده کنن. اما وقتی باور کلیشه‌ای رو در حضور نوجوان استفاده میکنیم ممکنه برداشتی بکنه مبنی بر اینکه همه نوجوانان که مصرف مواد دارن پس من هم باید مصرف مواد داشته باشم. اگه نوجوانی یعنی سرکشی پس اشکالی نداره من هم سرکش باشم. اگر تمام رفتارهای نوجوانی بگیم، خیلی وقتا میبینیم والدین میگن به خاطر تغییرات هورمونی خودش این همچین رفتارهایی دارد. بنابراین اگر نوجوان تغییر رفتاری داره اینه که پس من اگه تغییر رفتاری دارم به خاطر هورمون‌های من هستش، اشکالی ندارد. در واقع با این کار پیام‌هایی میدیم که تو هم میتونی این کار رو انجام بدی و مسئول رفتارهای خودت هم نیستی. در حالی که ما در فرزند پروری اصل اساسی اینه که آدم‌ها مسئولیت دارن برای کارهایی که انجام میدن. یعنی رفتارهایی که ما انجام میدیم باید پاسخگوی پیامدهای اون هم باشیم. پس باورهای کلیشه‌ای میتونن نامطلوب باشن، میتونن تأثیرات منفی قابل توجهی بر سلامت جوانان ما داشته باشن. این باورهای کلیشه‌ای آیا تو جلسات فرزند پروری مشخص میشه؟ به یکم سخته در آوردن این باورهای کلیشه‌ای و این به عهده اون درمانگری هستش که داره با والد کار میکنه که سعی کنه باورهای والدین رو راجع به نوجوانان استخراج کنه و ببینه آیا این باورها پیام‌هایی که دارن منتقل میکنن پیام‌هایی هستش که ممکنه نوجوان از اونها بخواد سوء استفاده بکنه یا بد برداشت بکنه و بر اساس اون رفتاراش شکل بده. خب باورهای کلیشه‌ای رو پس شناسایی میکنیم و در جهت اصلاح اونها باید بریم. والدی در والدگری موفق هستش که نشون بده که به فرزند خودش علاقه‌مند هستش. برای این منظور سعی کنیم با نوجوانان خودمون با احترام رفتار کنیم و در عین حال انتظاراتمون هم خیلی قاطعانه بهشون بگیم. احترام کردن به معنای این نیستش که من در واقع از انتظارات خودم پا پس بکشم. نه، به معنای اون نیست. ما انتظارات خودمون میگیم، در این حال هم احترام هم میگذاریم. خیلی مسئله مهم اینه که همونطوری که گفتیم ممکنه که ما برای اینکه بخوایم با نوجوان بگیم ما بهت علاقه‌مند هستیم منتظر باشیم که مثلا نوجوان بیاد با ما صحبت بکنه، راجع به علاقه‌مندی‌هاش صحبت بکنه، راجع به دوستاش صحبت بکنه، راجع به فعالیت‌هاش، مدرسه‌اش صحبت بکنه و ما می‌بینیم که نوجوان نزدیک نمیشه
با ما حرف بزنه. ما برای اینکه نشون بدیم علاقمند هستیم ما بایستی پا پیش بذاریم. درست اونا نمیان جلو، اما این به معنی نیست که ما نتونیم این کارو بکنیم و اجازه نداریم. خیلی وقتا خانواده میگن نه ما میترسیم اگه بریم نزدیک بشیم با نوجوانمون صحبت ناراحت بشه، بر بخوره بهش، در واقع اذیت بشه، عصبانی بشه. نه، همچین چیزی نداریم. بستگی داره که چجوری بهش نزدیک بشیم، در چه شرایطی نزدیک بشیم و چجوری بحث رو بخوایم باز بکنیم. در این صورت معمولا وقتی نوجوانان ببینن که والد علاقه‌مندی دارن، اونها هم بحث رو باز میکنن.